بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی فاطمه و ابیها و بعلها و بنیها. با عرض سلام و ارادت خالصانه خدمت یکایک عزاداران حسینی، به ویژه ارادتمندان ساعت آقا ابا عبدالله در شبه قاره و به طور اخص همکارانمون در این خطه کهن، غزل قصیده ای رو تقدیم شما بزرگواران میکنم. امیدوارم که قبول بارگاه حسینی باشه. به خاطر دارم که سال 94 که این قصیده رو سروده بودم، به فاصله اندکی قسمت شد که به هند بیام و شاید جز دومین باری بود که همینجا در این نمازخانه رو خونده بودم. به شوق بوسه نشاندن به خاک پای حسین، قلم گرفتم و بستم غزل برای حسین. غزل نه کوزه کوچک چه جای اقیانوس، چگونه‌اش بنشانم در استوای حسین. نه من بر آن گل عارض غزل سرایم و بس، قصیده قصد نمایم پی ولای حسین. قصیده نیز بسنده نمی شود، حتی به مثنوی نتوان گفت کبریای حسین. تمام حرف دلم کی به شعر می گنجید، کمک گرفتم اول من از خدای حسین، و هم ز حافظ شیرین سخن مدد جستم برای سیر به حال خوش و هوای حسین. سپس ز عشق مدد خواستم به شوق و امید، مگر شود سخنم در خور رسای حسین. ز بعد حضرت یزدان، ز بعد حافظ و عشق، کمک گرفتم از مخزن سخای حسین. خدای را مددی ای دلیل راه، که من قدم نهادم این سو به اتکای حسین. به سعی و همت عالی، به ضاعت اندک، به هر طریقه شدم من سخن سرای حسین. مفاعل فعلات مفاعل فعلات، به بحر مجتز مخمون به کف حنای حسین. غزل قصیده ای آمد تمام خیس از عشق، اشاره‌ای است ولیکن ز ماجرای حسین. بکن معامله ای این دل شکسته بخر، که بهتر است هر فرش روریای حسین. ثواب لطف بگو آن غزال رعنا را، که سر به کوه منه جز پی لقای حسین. شکر فروش چه می‌داند از حلاوت عشق، شکر مجوی ز نی جو ز نی نوای حسین. به خلق و لطف توان کرد صید اهل نظر، ببین به سیرت و سیمای پارسای حسین. سهی قدان سیه چشم ماه سیما را، ببین چه اوج گرفتند از اقتدای حسین. سرود زهره به رقص آورد مسیحا را، اگر زرد ز غلامی دم از وفای حسین. گشاد کار من اندر کرشمه های که بست خدا، به صورت و ابروی دلگشای حسین. مرا و سرو چمن را به خاک راه نشاند، زمانه با قصب نرگس قبای حسین. ز کار ما و دل غنچه صد گره بگشود، نسیم گل ز پی حرمت و هوای حسین. رواق منظر چشم من آشیانه اوست، بگو صبا به سلیمان بادپای حسین. تو خود وصال دگر بودی ای نسیم وصال، به بام دل بنشین خوش ایا صبای حسین. دلت به وصل گل ای بلبل صبا خوش باش، شنو ز مأذنه گلبانگ آشنای حسین. خیال روی تو در هر طریق همراه ماست، که گنبد فلکی پر شد از صلای حسین.
به رغم مدعیانی که منع عشق کنند 1000 مرتبه ایمان به ربنا حسین. تو را ز کنگره عرش میزنند سفیر، اگر دمی بزنی گام در رضای حسین. سروش عالم غیبم چه مژده‌ها داده است، به قطره اشکی و شوقی پی دعای حسین. نصیحتی کنمت یاد گیر و در عمل آر، برای شاه شدن شو گدای حسین. غم جهان مخور و پند من مبر از یاد، چو کاه جاذبه‌ای جو به کهربای حسین. رضا به داده بده از جبین گره بگشا، برو مقایسه کن قصه با غزال حسین. چو بر من و تو در اختیار نگشاده است، به در چاره مجو جز در شفای حسین. مجو درستی عهد از جهان سست نهاد، از ابتدا بنگر تا به انتهای حسین. به درد و صاف تو را حکم نیست، دم درکش ببین به زخم عزیزان و اقربای حسین. غلام همت آنم که زیر چرخ کبود، گذشت از همه هستی چنان که رای حسین. سؤال کرد ز مردان دشمن و جز هر، نداشت پاسخ مردانه ای بیای حسین. شکفته شد گل همراه و گشت گل مست، علی اصغر و یک تیر و وای حسین. چون نیستی سرانجام هر کمال که هست، علی اکبر و میدان و پس عزای حسین. به این مصیبت عظمی شکست قامت سر، که بود شبه رسول الله عصای حسین. سمن به دست صبا خاک در دهان انداخت، چو دید قامت خم گشته بود دوتای حسین. چو لاف عشق زدی سر بباز چابک و چست، چنان که قاسم و عباس در وفای حسین. نشان عهد و وفا نیست در تبسم گل، ببین چه کرد فلک با قد رسای حسین. مجوی عیش خوش از دور باژگون سپهر، ببین چه ساخت ز سرو سپهر سای حسین. ز فرق تا قدمش هر کجا که می نگرم، شده است چشمه خون گویم از کجای حسین. نمی به مجمع طفلان نور سر بزنی، کجاست خیمه طفلان به کربلای حسین. بنال بلبل بیدل که جای فریاد است، از آتشی که فرو سوخت خیمه های حسین. چو بشنوی سخن اهل دل نگو که خطاست، به خواب دیده رقیه چه لالای حسین. چگونه خنجر کین هنجر امام برید، چه بوسگاه نبی بود حلق و نای حسین. حسین و منی آن مهربان چه معنی داشت، حسین مصطفی بود مصطفای حسین. چو با شکستگی ارزد به 100,000 درست، خوشا دلی که شکست از پی بکای حسین. برای آنکه گشاید تو را هر آن مشکل، بده تو دست به دست گره گشای حسین. میان خلق تو یکتایی و یک استثناست، کسی بجوید اگر در زمانه تای حسین. فقط شبیه تو زینب که با بیان رساش خبر رساند به آفاق و ماسوای حسین. هنوز از پس این قرنها به گوش آید به سرفرازی و آزادگی ندای حسین. تمام سرقدان حماسه در تاریخ فدای سر سرافراز و دلربای حسین. ذکر مهنا و جان فزای حسین، بری خلاصه جان خاک آستانه اوست، و صیقل دل و جان اسم با صفای حسین. من آن نیم که دهم نقد دل به هر